بیایید 3 میلیون سال به عقب برگردیم، جایی که یک فسیل مثل یک جرقه در تاریخ درخشید و راز انسان شدن رو فاش کرد. اسمش رو گذاشتند لوسی. لوسی متعلق بود به گونه‌ای به نام آسترالوپیتیکس، یک نخستیسان کوچک که قدش به 1 متر میرسید. اما نکته مهم این نبود. نکته این بود که لوسی روی 2 پا راه میرفت. دانشمندان فهمیدن که قبل از اون که مغز ما بزرگ بشه، قبل از اون که یاد بگیریم، فکر کنیم، شکار کنیم یا حرف بزنیم، این گام برداشتن بود که مسیر تکامل ما رو روشن کرد. در اون دوران آفریقا گهواره تمام نخستیسان‌هایی بود که بعدها اجداد ما شدند. زمین هنوز خام بود، وحشی و بی‌مرز، اما جای میان این دشت‌ها موجوداتی بودند که آروم آروم تغییر می‌کردند تا روزی که نسل تازه‌ای پا به زمین گذاشت، هومو هابیلیس. هابیلیس‌ها بزرگتر نبودند، اما باهوشتر بودند. مغزشون کمی رشد کرده بود و برای اولین بار در تاریخ موجودی ظاهر شد که تونست ابزار بسازه. مثل سنگ‌های تیغه‌دار یا استخوان‌های تیز، همین ابزارهای ساده دنیای اونها رو تغییر داد. حالا میتونستن گوشت بیشتری به دست بیارن، از خودشون دفاع کنن و مهمتر از همه برای اولین بار طبیعت رو کنترل کنن. حدود 1.5 میلیون سال بعد گونه‌ای پا به میدان گذاشت که از همه متمایز بود. هومو ارکتوس، نخستین انسان راست قامت، ماهیچه‌دار، مقاوم، شکارچی و مهمتر از همه سفر در ذات او بود. ارکتوس ها اولین گونه‌ای بودند که از آفریقا بیرون رفتند. از آفریقا به خاورمیانه، از اونجا به آسیا، سپس به اروپا. نسل ارکتوس بود که نخستین گام‌های مهاجرت بزرگ انسانی رو برداشت. این مهاجرت‌ها مسیر رو برای گونه‌های بعدی مثل نئاندرتال‌ها و نهایتاً هوموساپینس یعنی ما هموار کرد. اما چرا چند نخستیسان کوچیک طی میلیون‌ها سال تبدیل شدن به موجودی که امروز سیاره رو در مشت خودش گرفته؟ چه چیزی باعث شد مغز ما این گونه جهش پیدا کنه؟ زبان چجوری به وجود اومد؟ آتش چه تغییری توی سرنوشت ما گذاشت؟ پاسخ همه این سوالات در ادامه راهه. توی اپیزود دوم وارد عصر آتش، نئاندرتال‌ها، ساپینس‌ها و راز نهایی انسان مدرن میشیم.